ازدواج قبول شه ولی اون زن زیار زندگیشون نره سیزیا خوش ایستادی در حالی که میگن ایتون باش استفادهش بدید گاز شهری باید چه بیدم؟ تاسوی بیدیم آدم خدمت بینندگان عزیز امیدوارم از حقوقتون سالم بود امروز خواستم در مورد تمتایده و کانال اشایری با تو صحبت کنم اول در مورد کانال کوری قبلا با تو در مورد صحبت شدم در مورد بزرگی در مورد شخصی نصیبه و فاطمه و امیر گفته بودم الان میخوام یه چند بیشتر با تو صحبت کنم الان زندگیشو خیلی سخته رو روی مشکلاتش رو برابر رو بیره هرچند چه نصیبه نه پس از تمام اون مشکلات اون همه مبارزه چی شده نصیبه نه حتی رو بیره به زندگیشو بسنده اما ها یک تنان مشکلی اون زندگیشو تنان بیماری داره و فاطمه چه معلومی خوب بویانه فاطمه متاسفانه پدست شده الان رو بیتره امیر زندگیش خیلی سخته هرچند خواست باش با فاطمه مراقبت کنه ترستن ولی چون که فاطمه خیلی خوش از وجدان داشته که یه روزی کاری کنه انجام نره به خاطر ما زندگیش قبلا با نصیبه و یشخه درست خوشبخت نبیرن ولی دیگه مثل الان مشکل زندگیش نبید که خواهر با نصیبه دعوا کنه به خاطر علاقش که بی با نصیبه این همه دعوا این همه مشکل این همه خشونت رو زندگیش سی همیه هم خیلی خوش ادامه داشت آخر این حرف فاطمه و که باید صحبت شد بکنی که کاری بونه انجام بدی و یعنی تیتاچه خیلی دفعه تیم مراقبت کنی سیمی هم خوشی و از زن دومی دوباره مجبور رو بی که باید زنده ازدواج کنه نصیبه نه حقیقت تو فکر کنم ویدیوی که دید مشکلاتی داشتن تا باید زندگیشون رو بدن فاطمه همه تی خسته با بیوی که هر روز با نصیبه زربست کنه هر روز بخاطر یه پیر بولا قضا و یا سیبا نصیبه بست کنه سیار مهراتی برادرش الاسه زنده چه ولی امید با اسرائیلش کارش انگلیشی که در هر طوری فاطمه رو برگرده و او کنه نصیبه و یه تک تو پایی که فله دوبی ولی خرایزی به سرشید آسیبی نیست به توی داخل چی کنشی نصیبه بخاطر این کار شده بخاطر این اقدامشی که اقدام به قصد به فاطمه که رو به زندون یه مدتی داخل زندون بی کار که داخل انجام داد ولی فاطمه که فلزو بیده امیر هم مجبور رو بیده باید زنده ازدواج کنه اون زنه خیلی و آشنای ایاس و اعتماد داشته اون زنه خوب باشه و که خیلی زندگیشو رو بیه تریوبی فاطمه وش اعتماد داشت ولی خطوطی بخاطر اون روزی که نصیبه اون رو حرفی که نصیبه ویزش امیر هم مثل مباد رفتاری کنه هیچ علاقه و کنراره همه کار نصیب فاطمه کنه نشانده حسیتی شده چند ذات واقعی شنیدم متاسفانه که هم مثل شکوفه بی الان دارون فاطمه عزیزی که واقعا فاطمه خیلی ناراحتم خیلی واسه او زنست ریان هم خیلی متاسفانه این کار زشته واقعا اصلا این توقعانه وش نراشتم هیچ کس این توقعانه به او زن نراشتم میخوام باید زن به ایتون رفتار کنه و هر چند امید پیش دوزی داره هیچ علاقه هیچ حسی و کنه فقط بخاطر فرزنده دارم بخاطر زناش روزی که مردم خوب بیانه و بود من بخاطر که بخوام بری یه نصفه پرداخت کنم باید کار کنم و یا باید بازنو باش ازدواج چه قبول چه ولی اون زنگی باش هم هیچ توقعی و کنه ولی انگار خواست بودش که خواست مثلا بخاطر اونه که مروستا ساختنه فکر کنم بخواه با امیر ازدواج شد توش اصلا زن اشایری بگه و حالی نون نیست زن اشایری نباید امیر بهش اعتماد بکرده و سیاقه او برمدی چند نستی بگه ولی حتی زود شخص در خسته رو ببینه پرست ریزن مراقبت کنست یه میاره باش ازدواج چه الان زندگیشو خیلی سخته خیلی ایزن ایتوکش ایگان و نصیبه بدتره کاشی خلاص که ماشی کنه بتره همون توشی و شر نصیبه خلاص و بیره بشر ایزن خلاص و خطوط هم دیدیم که امید با خاطر بره مریه
نصیبه پرداخت کنه ولی داخل شهر بعد از اینکه امیر و نصیبه و او رو نصیبه حرف نصیبه چه پا سقیازه هنه به او و ایو انجام داد بخواه با فاطمه ای همه دعوا و مشکل انجام بده پیدا کنی زنده شو امیر الان فکر کنم دوباره برگشت وقت او رو همه سندی فقط خراب کنیم نصیبه چشش نره نصیبه چه اینقدر اذیت شو چه این همه بدانسته شوه حالا فاطمه نفجر چه یه بار چمر امیر یه بار بس روی بیسته قرار نکنه ای زن و مشکلتش تا ای حد پیش برانست نصیبه و بود به ترزیب شرش خلاصه بوده زندگیشو خراب کنه و یه بهتره بود درسته به یوتیوب هم درآمد داشته حالا او درآمد که به یوتیوب داشته شاید داره تو به میریه نصیبه الان اخه درآمد دارن به یوتیوب باید بهتره و این زنم پیش بره وش خلاصه بود خوش شاید بهتره فاطمه شاید هم خراب کنه کنه بهتره بود نه بازی برات ازدواج بچرده چون خوش سرش دستا بی همسایه شدی چه هیچ زنی و هیچ زنده که من یکنه نه بازی سری بی زنه بخرده این زنه اول که اومد داخل زندگیشون درسته که میشه توقعی و تو امیر نرارم میشه نیاز نرارم فقط هم مثل یه خواهر در کنار تو زندگی کنار ها کار زنده انجام رام ولی اون زن هدفش به این کار نبی چی دا فاطمه نظر کنه فقط هدفش بی این خمال اول زیاری هم نراره چه همون خانه همون ساختمون چه داخلش زندگی کنه همون ماشین چه به پای امیره با خاطر همینو با امیر ازدواج چه مطمئنه و جانه هیچ دلیلی نرا دلیل جیبی که بهتره به این سری دیگه خود پیل بیشتر به امیر برسونه درسته هم مشکل میزده که ایجاد کنه ولی خوش دونه که یه روز باید به امیر زراو بود مطمئن خیلی پیل به امیر سونه خانه این زن دوم این زندگی که اشاره به این زن دوم خیلی یه خانواده خیلی خرابی کنه خیلی سیشو اوضاع بریاره این مشکلات خیلی و اشاره داره یعنی مثل اشاره مشکلی که میزن دومه که بازن دوم روبروی بود خیلی من مقصد هستم که ایران اعتماد کنیم به زنیانی داخل کنه ولی بعد زنیانی که وای این کار بخواه کنم رو بیدونم ولی هر کسی دو درد خیشوی کنه مثلا الان مشکل که الان سی فاطمه و این افتاد 6 ماه پیش فکر کنم بیشتر 9 ماه پیش هستی ایسا و افسانه افتادی که افسانه افتاده زوری مجبور رو برن رفتن شکوفه اعتماد شده الان اصلا توی بینی شکوفه اوضاع درست شده شد بعد از یه شکونه خراب کنه چه شکو افسانه و فاطمه کنه فاطمه خطرز شمسی و خلاصه بود ولی خطوط بینیم یه نفر و نصیب بدتری و میزندش افسانه خراب کنه بتره و شر شکوفه را آتو بوده با واقعا خیلی اقدام ممکن است این کاره درست فاطمه یه مدتی رو دیگه برادرش زندگی که بدی آخرش برگشت و معمولش ای بدانسته شده افسانه هم باید خوش اقدام کنید که زندگیش باید یه خود تلاش بیشتر کنید درست هم حامله یه بچه داره ولی باید بتره یه طوری بشه این مشکل خلاص بدید چون که تاشه مثلا یه زن ایتره این زندگی رو تنوار کنید ما که خون یه زنی بیرون نکنید چون واقعا خیلی سخت که یه روز با یه زن با یکی که مثل خمی هر روز بخواد یه چیزی بی ارزشی دعوا کنه باید بتره باید سعیشونه کنه تلاش کنه حداقل مثلا الان درستش عیسی و امیر خیلی دوستشو دارن خیلی اعتمادشو دارن همه کار هستشو انجام میدن ولی باید سعیشونه بیشتر کنه باید بتونه این مشکل رو به زندگیشو بونه در چون که خیلی سخت است یه زن هر روز بخاطر یه چیز بی ارزشی واسه تلفنیه دو فعلیاً خیلی دل میخواد به شرعی زن خلاصه بود دل میخواد بتونه یه جای آرامش داشته بود یه جای که رفاه از نظر مالی خب بس خوبه یه باید آرامش داشته بود زندگیش باید دور دستشون از زندگی کنه باید دور دستشون از اوبتیشون از بزرگ کنه مثلا اوبتی هست رویشون خیلی تاثیر داره اوبتی در دایاری کنه مثلا وزای ای کار وزای چه کار بهتری انجام بده و همین شوقشون رو به دست جاره باید پیداش کنه و شرعی زن خلاصه بود حالا هر طوری که با بیره یعنی آرزوی کنار چی بتره یه روزی میزندیش آرامش پیدا کنه یه روزی بشه زنه خلاصه بود کانال کویبی در مورد کانال هادلاک با تو صحبت چگاه واقعا این همه مشکل میزندیشو داره این همه سختی داره تنها
راهی که مثلا از فکرشون واسه چه زنشونه و این نزابره که کنه زن دومه اینو بهش زن دوم مشکل سوزه برابر کنه الان مشکل من زندگیشون دارن خشون هم بدیده به یه لحاظ مثلا خیلی خیالشون را از لحاظ مثلا الان باید نظام برابرشون خیلی بالای خیلی بازو بالا داره خیلی پیچون خیلی خوبه و لطفاً یوتیوب الان مشکل پیزیار رو زندگیشون نداره امیرم و پیلم یوتیوب ترس میری نسبت پرداخت کنه الان ولی میشه الان بخاطر میری نسبت رو بیا بخاطر یه چیز داری ولی میشه ولی میشه این توی مشکل از دوباره مزندش پیدا ببینه الان هم دوباره ویدرش دومه رو مطمئن و ایتران و این مشکل نزاد پیدا کنه این خوابیده در مورد کانال اشعاری بگم که ولی توی یوتیوب ترس خیلی ضایع برسه مشکلی که مزندش نه واقعی در مورد کانال کوئلی که حالا میتونید تعریف کردن آروزه میخوان یه خورده بیشتر در مورد کانال پیشویی با صحبت کنم هر سنه چه در چند تا ویدیو قبلی من با صحبت کردم میبینی آروزه میخوان در مورد یک چیزی درش با صحبت کنم در مورد عروسی اسحاق و مسئومه عروسیشون خیلی باش خوبی عروسی خیلی خوبی بی مردم زیادی اومدی خیلی از کانال اشعاری از عروسیش دین گرفته که سالی نترس این وضع تحمل کنه عروسی مسئومانه نترس بینی ترام واسم ایره تحمل کنه و بینی چیزی رو مسئومه داره با اسحاق عروسی کنه سیمی هم حدودی هفته داخل شهر بی با برادرش علی و برادر نات همیشه و علی و ارسلان بیره مادر بزرگ یعنی مادر سالی او رو ندید چون 20 سفر هست داشت خانواده علی و ارسلان بعضی‌هاش واقعا از این موضوع که مسئوم بخوازن اسحاق خیلی ناراحت مثلا اطلس خیلی ناراحت چون که دلش می‌خواست بیارش با اسحاق ازدواج کنه از اون اولش که صادق فقط چون خواست مسئوم با سالی ازدواج کنه ولی چون که مسئومان من علاقه و اسحاق بیشتره او که اسحاق من دوست داره سالی دوست هم نرانسی یعنی هر طریق اسحاق تا باش عروسی چه ولی نونست اسحاق فقط بخاطر تمو ساختمون باوشه بخاطر او تلایی چی هدیه آوردن بیسیج یا خوش ایستادی اسحاق بخاطر اینو باش عروسی چه برادر مدت تنها خوش ذات واقعی شرقی چه بخاطر سنه مسمع الان خیلی به نظام کارش بشیمون که با اسحاق ازدواج شه خوشی شد ارسلان اینو اومد مثلا خواهرش بیرن سعید بیچ ای همه اینی که ای کانال دلوی نون زندگیش اینه واقعی جگی من اصلا کار بین نرام بی خشم و بی چند روز داخل روستا بی رقیق سالی اومه بیچه اون موقع با خانوادهش با شوهرش اینو دعوا چی بیان اومه بی 3 ساله و ساله پنابونه ولی اون موقع دی ساله نور ندمونه ساله هم خود بی نترس برا او رو خانه ارسلان چون که اطلیت خوزن میرونی بی ساده خوزن آن خوبی بی او رو یه 2 روزی داخل امروزی هم موزابی و دی اقدر یه که اقدر ایجوری بیست خمسه هم رو تشکیلان خیلی ناراحت بی در مورد بی نه دوشی رو بی نسان برادرش او رو بی هیچ زاینه نراش برا هر سن خوشی گفتم تا بریم بالا هم اتاق متیم زنده که 2 روزی که ندست دادن کنه میتونم بیارم بچه یه چند روزی هم او رو بیچی دخل بی برای 3 روز هم برگشت و داخل شهر مشکلات چند خواهی هممون بدتره یه کانال پیشوری بی در مورد عروسی بیچی پیام هم دیم بیچی گفتی خطر داخل عروسی بی هم رفتم بیمه عروسی هیچ مسئول بهترین دوست منه هر چند با سال رفتارش خونه بی ولی ما گفتم بهترین رفیق می هر جا بینم خیلی خوبان رفتاری کنه سیمیا احترام نام چند باری ارسلان و بیکمه چون احترام نام بچو رفتم داخل عروسی جو دعوت منخی چردن بی یعنی در مورد کانال پیشوریز بی الان بخواد چند تا پیامبر بخونم تو گفتم نه و الان بخواد چند تا پیام بخونم تو اپراتو گوش کردی اینترنت ضعیف ترجمه نمی آیا آتوسا دختر شماست؟ آتوسا واقعا دیواره من هسته ولی پدرش الینی پدرش حسین شوهر سابقم زانتش لباخمه خیلی میخوام بزرگش کنم
سیما سلام، من اگه زر کانال های شما رو میگردم تعجب میکنن، از خودشون حرف میزنن و دعوا میکنن. من 50 ساله هستم و بچه ها به من میگویند این حقیقت است، ولی من شروع به باور کردم. آیا تا به حال قهوه میخورید؟ از این چه کانال اشعاری اعتماد کانال را باور کردین و ایمان اشعارت اعتماد کردین، واقعا ازتون ممنونم. لطفا ایمان باور کنید چون که هر چیزی داخل کانال همش واقعیته. الان در مورد صحبتی که همش حقیقت ایگم. از این چه ایمان دنبال کنید ازتون ممنونم. هیچ چند گفتی تا حالا قهوه خوردید؟ ایمان زیاد اهل قهوه نیست، بیشتر چای خرید. ببخشید ولی تو خودت عروسی معصومه و اسحاق رفتی و چرا از کانال صالح بد میگی و دلم برای دیدن الی تنگ شده و نمیتوانم باور کنم اگر الی آتوسا را دوست دارد چرا سی تو توضیح دام چه رفتم بیم عروسی معصومه و اسحاق چون که معصومه رفیقم بید دعوتم چه رفتم و کانال پینشوری دام کانال صالح تالا هیچ گونه بدگویی نکردم. هر چیزی که گفتم همش حقیقته. اگر در مورد اینه که در مورد اسحاق و علی مثلا بدگویی کردم چون که واقعا این علی خوش بوده ولی اسحاق خوش بوده آرام دریه. در مورد هیچ کس البته بدگویی نکردم تا حالا. وای چی گفتین دل موسی علی تجربیه. علی الان ده یه هفته است که مومم ایره داخل ای خون زاره کردم ولی از اون موقع تا حالا دنبال من نجشت نه ایجادیانه ولی حالا من پیران نکرده. خمم دلم میخواد علی نده ببینم زنده این چون که واقعا علی من گوزه. الان یکی بیننده یه پیام داره خیلی متنش بزرگه. سیما من شروع به تماشای ویدیوهای شما کردم اما احساس میکنم وقتی نظرات خود را در مورد کانال‌های دیگر واقعی می‌نویسید 100% صادق نیستید، در حالی که میدان اینطور نیست و ما این را از منابع خارجی میدان که توسط افرادی که در جای زندگی میکنند که اکثرا شما در متن انگلیسی نوشته نامخونی هستید صحبت میکنیم. من میفهمم که شما در مورد این کانال کاملا نمیخواهید صحبت کنید، قابل درک است. بدتر از آن اگر قرار نیست حقیقت را به همه دلی بگویید بهتر است نظر خود را ندهید، از سوال پرهیز کنید و به این ترتیب با مشترکان و فالوورهای خود به نظر نرسید. مثلا من دنبال کننده و پادار پرنشولیس بودم اما آن سریال پر از خشونت بین علی و ارسلان و دیگران در سال گذشته بسیار خسته کننده است. خوب پیش میره. به هر حال موفق باشید با ویدیوهایتان. از اینکه پیام میدید سیما واقعا ازتون ممنونم. در مورد هر کانالی هر چیزی که ایگو همش واقعیت داره. هر چیزی که مردم اشاره داخل یوتیوب همش واقعیت داره. چی بود کانال پرنشوریس خشونت داره به خاطر دعوا خانواده. هر خانواده اشاری همش کس دعوا داره. هر یک چیز به خاطر یه دلیله. راستش هم خشتو و خشونت نیازیار تو میخوام مثلا این چیزی خشونت جده بینی ایگو تطمت خیلی گونه این زلیه ولی این واقعیه. چون که مردم ایران زیاد سواد بالا اینه آنچه و هسته هر چیزی دعوا کنه. بسیار میدانند که صالح علی خانواده هستند. درست نگو لطفا تصویر را پاک نکنید. شرم‌آور همش دروغه. حتی اولین پیرمردار از اینکه در ابتدا به صالح کمک کرد پشیمان است. چقدر بی‌شرف. سکنید ای چند روز پیش هست تو توضیح دام که ای شایعه چی یوتیوب که این خانواده این میکنه همه کار سعیدی ولی این همش دروغه. علی صالح ارسلان این خانواده برادر نیستن. صالح خود برادر داره برادر ناته میشه. علی چند پای وقتی هم روستا سرش زنه گفتیم چیزه همش دروغه. تا بیمردار صالح امران بید که خوشن الان کانال داره ولی کانال نیرون بگه چه این دروغه یا یه 30 ساله همسنو آرمیه. لطفا این حرف دروغ شده در مورد کانال اشعاری
بعضی از خران کنه باقیشون نکنی پدر مهربان لطفا ما حقیقت را نمیگوییم. برای گفتن این دروغ‌ها باید پول در بیاورید. ما می‌دانیم که همه اینها یک داستان تخیلی است. ما قبلا را تو گفتم الان ایگومی هیچ دروغی به ایشان میگو. زن درست سبچ فیلم تغییر دامه بایشا بینندی از صحبتی کنم در مورد مردم اشاره با تو صحبتی کنم. چون چه اخوان خبردار و بود چه مردم اشاره زنده شو ایتسنه نه. مثلا به طریق یوتیوب ترسن پیدار و بود. واقعا زنده ایمان مردم اشاره همین یه ندام بعضی وقتا باور نکنه ولی من و هر چی بود و نظر دیشا احترامینم چون که هر آدمی این دنیا در مورد نفری نظری داره از چند پیامی دیسیمو از تو خیلی ممنونم. هیچ داستان تخیلی تا داخل کانال و ننامی هیچ کانالی نناره و فقط به گفتم که هر کانال اشایری بود یه اپراتوری داره یا خیلی چی نداره که همراهیش کنه نداره که باشه بگید تو فیلم بساز تو صحبت که آید تو چه مرد اشاره در سواد زیادی نرانه حالا خیلی باور کنین خیلی خانه‌ای که الان در آن زندگی می‌کنی بسیار بهتر از خانه قدیمی است. او بسیار زیبا است، سلامت، روانش خوب نیست. با کسی دعوا کنه آتوسان ناز است. او به راحتی بزرگ میشه و لذت نیست. درسته این خانه که من الان داخل شدم هم نزدیک شهر همین تهران هر موقع بخوام برم سر کار تهران برم حالا امکانات زیادی نداره. مثلا هر چی بود بعضی این روستا مثلا روستا اون نراشتم وقت نراشتم ولی این خونه داره قصد ندارم که برگردم برم روستا. آتوسان خیلی ناز آسا بیا سلام تو بین اگه آسا خشش نیاز زیاد بازه دوربین از اینکه از ویدیوی مو آتوسا حمایتی کنین پیام میدین سیمو ازتون خیلی ممنونم. اگر خیلی بیشتر در مورد مردم اشایر در مورد کانال اشایری بدونین با تو صحبت کنین لطفاً ویدیوی بعدی من حتما نگاه کنین چون خواهم چیز بهترین از حقایق بیشترین در مورد چیزی که توضیح برم همینجور خداحافظ تا خیلی بریم شهر کار کنیم می داخل یکی خیوتی یه تنباری هم رفته بیرون اون میخوام برم خورد به وسیله بسون و گازم خیلیسیش بیت بسون و راستش کنم چون که نه قبل همون صابری چپ استفاده شده ولی گاز شهریه باید پیتسش عوض کنم آسام دیش کنم تا بوشه میرم برای داخل مغازه پیتس بسون هستیش برای خوردن کار کنیم بیایرو واصله اتو بزنم
öyle zaten. پدرک خاموشی بود امروز اولاد همون نگاه کرده باران شو نگاه شبکه بیداشی که ما مرمت میموشم یا که میترم با بیسازهای کم بزنی زمان که بزنی Atalım. Sakın bir geldik ne? Vay vay tanesi verik. Bir şey değil. Bir de su şey.
تاسه کیلو بهتر از این کفسه نکشتشان همین کفسه با بکشم حالا نگه کارا من انجام دامه الان شما رو کار کنید که دیگه سر شما رو باش سکتار راجع عروس خواهد تو با تماس باش دست زنه صبره ما شکل دایی خانم قابلی خواهد Buonanotte anche gasta sciogli, rossa e c'è, piccolo veste. Marama. Sağ. Demişe شتا خواهی غذار خوشم زیر راست کنم نره تیپسی خرید سیب زمینی و روغنی و سرچه سیرا تاست تیپ راست کنم چوری نوردی اپراتور؟ من روی بیارم یاره نبی بیو خراب کنید وای اون باید بشی اون اصلا که اون بشی تازان از اون بزنم نه این میاد بوین تک گاز بود گرد اصلا وقتی خیلی مزمون و ایکات آب تراسه تارت مورد سروسه سیگری Mike.
sen çilesiyle yapmak gerekiyor. Mert atar mı? Mert du taze oraya şoş maçası şu kini. Baby, do whatever you talk about. Değerli bir şey yok iyi. Ben söylediğim ondan olsun. Ben onların aktiflik var, gazla rastıyor, zayıf arkadaşlar istiyorum. Arkaya yapıyor, buraya خیلی خوبی شغلش. هر روز آتش که من خیابون یه دو در توی آسی خوش تو Asal ismi kau? Musaka? Tianza? Benar. Havuz. Göy. Bak bir şey de ayağım var. Değil. Data sıksın ya çekiyor bakar. Hıhmaya çıkıyor. Havuz da bas. Asla خیلی گرمه باید پچه بسونیم صدقه چند قلب کوده داره خراب بود
داغه مایه نوشیدنی خیلی تو بسیار خرم آساس های و دنی خیلی من نه